ارتباط ما با سرکار خانم مهوش، مدیر مجموعه زیبایی سالن زیبایی خانم طلا برقرار شده. درود میگیم به ایشون اگه صدای ما رو میشنون. خانم مهوش عزیز سلام، عصرتون خوب. منم سلام درود میکنم بر شما، خدمتتون. درود بر شما، درود بر شما خانم زهره عزیز. خوشحالم که مجددا در خدمتتون هستم و سپاس از اینکه به من این اجازه رو دادین و این وقت رو دادید که در خدمتتون باشم. خب افتخار که از طرف ماست کاملا، ما خیلی خوشحالیم که در خدمت شما هستیم سرکار خانم مهوش. خب چه خبر؟ تا شما رو ما داریم هر چه که میتونیم استفاده بکنیم راجع به حالا رنگ کردن مو. شما ماشاءالله، من تخته بزنم همیشه خیلی هم خوش رنگ و بسیار زیبا، ماشاءالله من زدم به تخته ها، همیشه هم هستید، خیلی لذت میبریم ارتباط زنده رو به صورت تصویر با شما برقرار میکنیم. سوال امروز اینه که خانم هایی که موهاشون رو رنگ میکنن، موهاشون رو خیلی روشن میکنن، بعد حالا میخوان موهاشون رو بعد تیره کنن، چون فصل که عوض میشه همه میخوان رنگشون رو عوض کنن، رنگ موهاشون خیلی وقتا نمیشه، مشکل دارن، خراب میشه، خودشون میخوان رنگ کنن. اینها چه نکاتی هست که شما میتونید بفرمایید که این دوستان مد نظر قرار بدن؟ بسیار سوال مهمیه، چون اکثرا با این موضوع من برخورد کردم که عزیزان به خاطر اشتباهی که کردن، معذرت میخوام، تلفنم رو بسته بودم ولی بازم داره زنگ میزنه، و این اشتباه رو انجام میدن به این شکل که وقتی موهاشون بیش از حد بلند شده یا حالا به خاطر تعداد دفعات هایلایتیه که روی موهاشون زدن و بیش از حد این مو بلاند شده، میگن خیلی خب من اصلا از این رنگ هایلایت یا از این رنگ بلاندم خوشم نمیاد، میرن یه دونه رنگ موی از حالا هر جا به فرق نمی کنه، از بیوتی سوپلا یا شاپرز یا هر جا تهیه میکنه و میگه خب میزنم روی همش و این تیره میشه و من از این رنگ اقلا خلاص میشم، که این کار بسیار اشتباهه و آسیب فوق العاده زیادی به موهاشون زده میشه. به چه دلیل؟ به این دلیل که مویی که الان به اون روشنیه خیلی موی ضعیفیه و این موی ضعیف رو ما نمیتونیم برداریم با رنگ های پرمننت کالر که خیلی آمونیای بالا دارن برداریم و بپوشونیم. این کار باعث میشه مو بیشتر آسیب میبینه و بعد از 2 یا 3 نوبت شامپو بی برو برگرد رنگ باز میشه و بعد دوباره همون مسائل و همون مشکلات رو خواهند داشت و تازه بدتر، چون ممکنه این دفعه نتیجه یه رنگ بدتری در بیاد بعد از اینکه شسته میشه و رنگ پاک میشه روی مو. به همین دلیل این کار اشتباه رو نباید انجام بدن. راه های بسیاری هستش، یا میتونن به شکل لولایت، که حتی اگر اون لولایت هم هستش که جدا میکنن تیکه هایی رو و بعد میزنن توی فویل و رنگ تیره رو میزنن، حتما دقت داشته باشید که اون رنگی که داره استفاده میشه رنگ نو امونیا و با والیوم 1.9 که صحیح ترین راه رو موی شما بخوره، چون اگه وردارن دوباره با همون کار پرمننت رو که متاسفانه اگر آپ تو دیت نباشیم هنوز میخوایم کارهای 25-30 سال پیش رو انجام بدیم و اینه که اینجا آسیب بیشتری هم به مو خورده میشه. بعد برمیزید بس اشکال نداره. بله از رو میخوام بخاطرم به خاطر همین باید دونست که واقعا باید با مو چجوری رفتار بشه و با دادن لو لایت روی موها و یا رنگ کردن با رنگ های که بهش میگیم دمی پرمننت اور سمی پرمننت باید انجام بشه. نمیتونیم بریم یه تیوب رنگ رو بخریم و روی موهامون بزنیم، چون میگم هم رنگ برمیگرده هم آسیب بیشتری به مو داده میشه و رنگ ها و موها بد رنگ تر هم میشه. این خیلی مهمه که بدونید. من خیلی با این مورد برخورد کردم که رنگ دلخواهم نبوده و برداشتم این کار کردم. این مورد رو تاکید میکنم که مطمئن باشن و اشتباه رفتار با موها نشه که بدتر بشه. خیلی ممنون از نکته مهمی که گفتین. حالا من از این فرصت استفاده بکنم یک سوال دیگه هم بپرسم، و اون اینه که با توجه به فرارسیدن فصل پاییز و فصل سرما به طور کلی، آیا نکته مراقبتی خاص دیگه هست برای موهاش که شما میتونید بفرمایید ما استفاده بکنیم، و یا رنگ خاصی حالا ترند شده ما بدونیم؟ من که گفتم همیشه رنگ دلخواه یا رنگ بگم موده رنگی که به صورت شما بیاد،
به پوست شما. درست. این مهمه. حالا رنگ خیلی هم زیبا باشه، بعد مد باشه، ولی وقتی چهره منو زردتر بکنه یا خسته تر بکنه، من فکر میکنم من نمیرم دنبال اون مد، دنبال چیزی میرم که به صورتم بیاد، به رنگ پوستم. اما در مورد بله، فصل پاییز و سرما داره را میرسه و برعکس اون چیزی که ما فکر میکنیم توی تابستون موهامون بیشتر آسیب میبینه، کاملا اشتباهه. در فصل سرما ما موهامون بیشتر صدمه و آسیب میبینه. به چه شکل؟ به این شکل وقتی که ما در تابستون، وقتی که در سایه قرار داریم یا تو محیط بسته هستیم، از گزند آفتاب و اینا در امانیم، در نتیجه موهامون در آسیبی نمیبینه. اما در فصل سرما به خاطر اینکه شما هر جایی میرین، توی خونه، محل کار، ماشین، هیچ داره کار میکنه، یعنی همون سیستم گرمایی داره کار میکنه و همین باعث میشه پوست و موی ما وحشتناک خشک میشه و در امان نیستیم. به خاطر همین توصیه‌ای که دارم خیلی خیلی مهمه، همیشه روی موهایی که شسته شده و با حوله خشکش کردید، در اون حد، حالا نمیخوام کلمه انگلیسی رو به کار ببرم، بعد از اون حتما موادی رو که مناسب موی شماست، حالا یا به شکل سرم یا به شکل کرم یا به شکل هر چیزی که هست که ویتامینای لازم رو توش داره، به نسبت دمیج یا خشکی موهاتون که باید انتخاب کنین کدوم باید زده بشه، روی موهاتون بزنید و این مثل یک تور محافظ روی شما قرار میگیره و اون سیستم گرمایی آسیب رو نمیتونه بزنه به موهاتون. بله ممنون. و اون وقت هیچ تقسیم بندی میشه کرد که مثلا بفرمایید کسایی که موی خشک دارن به طور کلی چی استفاده کنن، کسایی که موی چرب دارن به طور کلی، یا نه خیلی مو با مو فرق داره؟ نمیشه اینطوری گفت، خیلی با هم فرق داره، ولی این راجع به خشک بودن و یا چرب بودن، خب اون مربوط میشه به پوست سر. اما ما راجع به ساقه مو و پایین مو که همیشه با رنگ و با مواد شیمیایی داره تریت میشه بیشتر داریم مد نظرمونه، چون این ساقه موه که در معرض آسیبه و الا پوست سر که نه. و همون ساقه مو همون ساقه خشک منظورم هست. بله الان عرض همین منظورمه. بر اولیت یه پکیجه بر اساس اینکه مو فره یا صافه، چقدر خشکه، چقدر وز داره، چقدر نداره، چقدر تار زخیمه، نازکه، همه اینا یک پکیجه و بر اساس اون باید مواد مورد نظر انتخاب بشه. همونطور که قبلا هم گفتم، تمام محصولات آرایشی لاین پروفشنال همشون خوبن، ولی کدومش به درد موی شما میخوره؟ پس این تصمیمی نیست که ما خودمون بتونیم به راحتی بگیریم، یک کارشناس زیبایی آرایشی هم باید کمکمون کنه، درست میگم؟ چون الان خیلی پیچیده است. یه جورایی درست میگم. و دقت کنیم، همونطور که من بارها گفتم، یه عده‌ای که بیوتی سوپلای رو باز میکنن همه خوبن، همه واردن، ولی یه عده‌ای چون کسایی هم که اونجا فقط دارن کار میکنن نمیشناسن، همه این لاین ها همونطور که عرض کردم خوبن و میاره میگه این شامپو عالیه، واقعا هم خوبه، اما لاین خوبیه، اما بعدا میبینین که اصلا مناسب موی اون کسی که بهش دادن نیستش و اون نتیجه مثبتی رو که باید اون شخص از اون شامپو یا هر محصول دیگه بگیره متاسفانه نمیگیره. بعد میگه به من میگه خانم طلا انقدر تو وان همم چیده شده، رنگ و وانک هیچ کدوم کار نمیکنه، دقیقا. خیلی متشکر سرکار خانم محفش عزیز، طبق معمول ما خیلی استفاده کردیم، خیلی هم دوست داشتیم ارتباطمون طولانی تر باشه، بیشتر استفاده بکنیم، وقت ما خیلی محدود هست. ممنون که پذیرفتید روی خط برنامه تشریف آوردید و اطلاعات دادین. خیلی ممنون از شما، خدافظی میکنیم، عصر خوبی داشته باشید. سپاس از شما و تشکر از تمام بیننده ها و شنونده های شما عزیز. متشکرم، خدا نگهدارتون باشه.